به نام و یاد خداوند بخشاینده و مهربان. سلام و درود خدمت شما دوستان عزیز. من میثم سمندری هستم و خداوند سپاسگزار هستم از اینکه این فرصت به من داد تا دوباره در خدمت شما دوستان عزیز قرار بگیرم و چند کلامی در مورد خودش و شناخت خودش با شما صحبت کنم. در حقیقت وقتی که ما خداوند میشناسیم و به درستی درکش میکنیم، تمام زندگی ما متحول میشه. از ثروت، نعمت، سلامتی و از تمام جنبه ها زندگی ما تغییر میکنه. اگر ثروت نداریم ثروتمند میشیم، اگر سلامتی نداریم سلامت میشیم، اگر احساس آرامش نداریم آرام میشیم و هر چیزی که نداریم ما به دست میاریم. فقط کافی است ما خدا را بشناسیم و با دید مثبت بهش بنگریم و وقتی که ما با دید مثبت به خداوند میگریم و میبینیم و اوست که دوباره با دید مثبت با ما جواب میده و ما را سلامتی، ثروت، نعمت، آرامش و هر چیزی که بخواهیم در خدمت ما قرار میده. یک فایل گذاشته بودم تقریبا شاید 8 روز پیش باشه به اسم خدا کیست قسمت اول. اونجا توضیح دادم که خدا انرژی است و خدا همه چیز است. از ذره خاک تا بزرگی کهکشان ها خداست. خدا یک پشه است، خدا یک مرچه است، همه چیز است. خدا از ذره خاک تا بزرگی کهکشان است. در این فایل میخوایم در مورد سیستمی بودن خداوند صحبت کنم که خداوند یک سیستم است. شما در دنیایی که زندگی میکنید حتما هر چیزی را که میبینین یک سیستم داره. اگر یک گوشی موبایل است از خود یک سیستم داره. اگر یک کامپیوتر است از خود یک سیستم داره. اگر بدن انسان است از خود یک سیستم داره و هر چیزی که در دنیا باشه تا یک نظام شمسی تا یک کهکشان تمامش از خود یک سیستم داره و نظر به سیستم خود کار میکنن. پس خداوند یک سیستم است که قانونمندی های خود داره و نظر به قانونمندی های خود کار میکنه و هیچ وقت این قانونمندی ها تغییر نمیکنه. نه در گذشته ها مختلف بوده و نه در آینده ها میخواه مختلف باشه. در گذشته ها همو چیز بوده، فعلا هم همو چیز است و در آینده هم همو چیز میباشه. یعنی از ازل تا ابد سنت الهی تغییر نخواهد کرد. خود خداوند در قرآنش فرموده که سنت الهی تغییر نخواهد کرد. به پیامبر گفته که تو هرگز تغییری در سنت الهی نخواهی یافت. سنت الهی یعنی همان قوانین الهی. خب این قوانین روی یک سیستم فعالیت میکنه که این جهان مادی را میچرخانن. شما تا حال شده که شنیده باشین که در منظومه شمسی مثلا جای زمین و مریخ تبدیل شده، مدارایشان تبدیل شده. هرگز خبر را نشنیدین و هرگز هم نخواهید شنید، چون زمین در یک مدار هست و مریخ هم در یک مدار هست و همهش نظری به یک قوانین کار میکنن و هیچ وقت جاهایشان تبدیل نمیشه. به این دلیل که اینها تحت یک قانون در مسیر خود روان هستند و فعالیت میکنن. هیچ وقت امکان نداره جای قلب و معده تغییر کنه، حتی در نسل‌های بعدی. به این دلیل که قلب جای خدا داره و معده هم جای خدا داره و هر دو فعالیت‌های مخصوص خدا دارن، هیچ وقت تغییر نمیکنن. اینا خودشان سنت‌های الهی هستن. ما را الله خلق کرده و این خودش قانونمندی های خداوند بیان میکنه.
قلب فعالیت خود داره، مغز فعالیت خود داره، معده فعالیت خود داره و هیچ وقت تغییر نمیکنه. پس ما باید بدانیم که خداوند یک سیستم است. یک سیستم است که تحت یک قانونمندی کار میکنه. قانونمندی های خداوند و ویژگی های قانونمندی بسیار جالب است. ابتدایی که این قانونمندی میگه که همه در یک راه نباید باشند، همه یک راه نباید برن. طرز دیدهای متفاوت در این قانونمندی صدق میکنه تا یک طرز دید. مثلا خدا جایی که حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم کوشش میکنه که افراد با ایمان بسازه و میره که زیاد دعوت میکنه که افراد به اسلام گرویده شوند، خداوند میفرماید که تو هر کاری که بکنی اگر خداوند بخواهد آنها را به ایمان خود گرد می آورد. یعنی اگر خداوند بخواهد، که خداوند این را نمیخواد، این جز قوانین نیست. جز قوانین نیست که همگی مسلمان باشن یا همگی ایمان داشته باشن یا همگی یکتاپرست باشن. این جز قوانین نیست. جز قوانینی است که یک تعداد یکتاپرست باشن، یک تعداد مثلا مشرک باشن، یک تعداد کافر باشن، یک تعداد مثلا یهودی باشن، مسلمان باشن و ادیان مختلف، افکار مختلف، دیدگاه های مختلف داشته باشن. پس کسانی که ایمان دارن اونا کسانی هستند که به این سیستم باور دارن. باور دارن که خداوند یک سیستم است و نظر به این سیستم خود عمل میکنه. هیچ وقت واکنش نشان نمیده. این سیستم این قسم کار میکنه که اگر من افکار مثبت و باورهای مثبت و دید مثبت داشته باشم، نتایج مثبت، شرایط مثبت، ثروت، نعمت، سلامتی همه ایشان وارد زندگی می شود. اما اگر من دید منفی، افکار منفی، باورهای منفی داشته باشم، شرایط منفی، اتفاقات بد و شرایط بد در زندگی من رخ بده. یعنی افکار مثبت مساوی است با اتفاقات مثبت، اتفاقات خوب، و افکار منفی مساوی است با اتفاقات منفی و شرایط بد، فقر، مثلا بدبختی و هر چیز دیگه. قانونی قسم کار میکنه. قانون ذره به ذرهش دقیق کار میکنه. این سیستم ذره به ذره دقیق کار میکنه. این سیستم هرگز نقص فنی نداره که مثلا بعضی جاها نقص فنی پیدا کنه و مثلا کار نکنه و یا مثلا بعضی وقتا استاپ شوه و اینا. اصلا این سیستم یک قسم نیست. سیستم بسیار دقیق و منظم در یک روند طولانی مدت همیشه در حال فعالیت است. هیچ وقت استاپ نمیشه. برای هیچ کس استاپ نشده. به هیچ پیامبر سیستم استاپ نشده و به هیچ انسان معمولی هم سیستم استاپ نمیشه. یعنی به این سیستم به پیامبرم اونمود طرز دید و طرز نگاره داشته که به ما یک انسان معمولی داره. در جای قرآن این ذکر شده. اونجا که حضرت یونس خواهان درخواست عذاب به قومش میشه، این سیستم خودش عذاب میده به خاطر که افکارش منفی بوده، به خاطر که ترس داشته، مضطرب بوده. ولی اونجا که حضرت نوح میگه که درخواست میکنه که فرزندش نجات بده، خداوند میگه ای نوح از جاهلان نباش، او فرزند تو نیست، او از خاندان تو نیست اصلا. و خیلی واضح میگه که
اصلا او از تو نیست. او در مدار و در فرکانس و در سطح تو نیست. پس اتفاقات خوب از باورهای خوب، از افکار خوب نتیجه میگیره و اتفاقات بد از افکار بد، از باورهای بد، از طرز فکر بد نتیجه میگیره. پس کسی که این سیستم باور میکنه و میفهمه که خداوند یک انرژی مطلق است و روی این سیستم فعالیت میکنه و هیچ استاپی هم نداره و هیچ کس استاپ نکرده و ما هم استاپ نمیکنه و این قانونمندی وجود داره در جهان، ما راحت تر زندگی میکنیم و ایمانمان قوی تر میشه. و وقتی که ایمان ما قوی تر شود و وقتی کسی ایمان داشته باشه، کسی که ایمان داشته باشه ترس نمی داشته باشه، غمگین نمی باشه. ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون. نه ترسی بر آنهاست و نه غمگین میشن. ما کی هستن؟ کسانی که ایمان دارن. وقتی که ترس نداشتی، شجاع بودی و مضطرب نبودی، خوشحال بودی، تو در مدار خوب قرار میگیری و اتفاقات خوب جذب میکنی. ولی اگر تو ترسیدی و مضطرب بودی و نگران بودی و غمگین بودی، در مدار غم، افسردگی، شرایط بد، اتفاقات بد قرار میگیری و روز به روز شرایط بد شده میره، اتفاقات بد شده میره و زندگیت به سوی قهقرا میره. و حتی اگه زندگی تو نابود شوه، از بین بره، هیچ وقت احساس دلرحمی در این سیستم به وجود نمیاره. هیچ وقت دل این سیستم به رحم نمیاره. هیچ وقت دلش نمیسوزه که مثلا یک کاری به این بنده بکنم که این بیچاره بسیار وضعیت زندگیش خراب است. هیچ وقت. تا که تو افکارت تغییر ندی، هر وقت که افکارت تغییر دادی، شرایطت بهبود پیدا میکنه، شرایطت خوب میشه، شرایطت زندگیت خوب میشه و به هر اندازه که تو افکارت تغییر میدی، نتایج زندگی تغییر میکنه. و این عملکرد این قانون است، عملکرد این سیستم است که عین عدالت است. هیچ چیز خارج از عدالت نیست. یعنی ما وقتی که میگیم خدا عادل است، خدا عادل است. با حضرت‌های پیامبرای خدا همون قسم بوده که به ما هست. جایی که حضرت ابراهیم درخواست میکنه که پیامبران از ذریه او قرار بده، از فرزندای او قرار بده، خداوند میفرماید که عهد من به نااهلان نمیرسه و پیامبری به کسانی نمیرسه که نااهل باشن. اگر از خاندان تو در او قرار گرفت، خواستن که پیامبر باشن، حتما پیامبر میشن و اگر نخواستن پیامبر نمیشن و تو میتونن مشرک باشن. یعنی پیامبری هم اینطور نیست که خداوند بیا انتخاب کنه که این بنده ما بیایم پیامبر بسازمش. نه خیر، او بنده تلاش میکنه که مقام پیامبری را کسب کنه. او بنده در فرکانس پیامبرها قرار میگیره که بعد برش پیامبری داده میشه و برش وحی نازل میشه و پیامبر میشه. و کافیست فکر کنیم و کافیست که قرآن با یک دید بازتر بخونیم. خداوند در جای قرآن خودش بیان کرده من حیث یک سیستم. مثلا گفته که مثلا ما ابرها را میپراکنیم و دوباره گرد میاریم، باران ازشان فرو میاریم، ما روزی میدهیم، ما وحی کردیم و از این قبیل
کلمات. چرا میگم ما؟ به خاطر که یک سلسله اتفاقات افتاده که وحی نازل شده، یک سلسله اتفاقات افتاده که او رزق و روزی به او بنده داده شده، یک سلسله اتفاقات افتاده که او باران باریده و یک سلسله اتفاقات فقط در یک سیستم میفته. در یک سیستم یک سلسله اتفاقات میفته. ما غذا را میخوریم، به معده ما میره، هضم میشه، بعدش انرژی میگیریم از او و یک سلسله اتفاقات است. ما به خاطر انرژی گرفتن مجبور هستیم غذا بخوریم، بعد منتظر باشیم او هضم شود و بعد انرژی بگیریم. فقط این سیستم را اجرا میکنه، نه هیچ سیستم دیگه. ما نمیتونیم که یک غذا را در ماشین گوشت چرخ کن بندازیم، چرخش کنیم و اوجا بذاریمش و ما انرژی بگیریم. اصلا نمیشه. او سیستم کار خود عمل میکنه، این سیستم بدن کار خود عمل میکنه و سیستم خداوندم کار خودش عمل میکنه. و کافیست به خداوند طرز دید مثبت داشته باشیم. خداوند خودش هم میفرماید که من رحمان هستم و من رحیم هستم. این رحمان و رحیم بودن مربوط افراد با ایمان میشه و او منتقم و عذاب دهنده بودنش مربوط افراد کافر و مشرک میشه و خیلی واضح هست. شما یک استاد را تصور کنید که میایه بعد تمام صنف یا تمام کلاس درس میده. در تمام کلاس با تمام کلاس درس میده. در این کلاس افرادی هستند که اصلا گوش نمیکنن و افرادی هم هستند که بسیار دقیق گوش میکنن، بسیار متوجه هستند. استاد اصلا درس خدا به خاطر افرادی که گوش نمیکنن توقف نمیده و بیشتر توجه میکنه به افرادی که بیشتر گوش میکنن، بیشتر توجه میکنن. برشون تمرین های زیاده میده، برشون مثلا فعالیت های زیاده میده، مثلا برشون منابع بیشتری را معرفی میکنه و بیشتر باشون ارتباط گرم برقرار میکنه، به این دلیل که اونا بیشتر توجه میکنن. اونایی که اصلا توجه نمیکنن خب درس خدا میده برشان و امتحان خدا ازشان میگیره و اما از اینا بیشتر توقع داره و بیشتر همراهشان ارتباط برقرار میکنه، بیشتر برشان محبت میکنه، بیشتر برشان منابع و مثلا مقالات و مثلا تمرینات بیشتر میده. به این دلیل که اینا میخواهند که اینا رو داشته باشن. و وقتی که ما میخواهیم، ما به خداوند نگاه مثبت داریم، ازش چیزهای مثبت میخواهیم، او بیشتر به ما میده تا کسی که مثلا اصلا از خداوند نمیخواه، میای از بندای خداوند میخواه. و این تمام زندگی است. و ای که ما درک کنیم خداوند یک سیستم است، یک انرژی است، یک سیستم قانونمند است و قانونهایش هرگز تغییر نمیکنه، لذت میبریم و زندگی آرام میشه. زندگی آرامی می داشته باشیم. و واقعا وقتی که انسان از شرک دور میشه و ایمان میاره، خیلی راحت تر از هر زمانی هست. انشالله که این ویدیو براتون مفید واقع شود و انشالله که شمایی که این ویدیو ها را میبینین از شرک دور شوین و ایمان داشته باشین و یکتا پرست باشین و خداوند درست بشناسین، درست درکش کنین و زندگی بهتری داشته باشین. دوستتان دارم. هر سوالی که داشتین میتونین در کامنت ها بپرسین. ما با عشق کامنت هایتان میخونم و حتما جواب میدم. تا دیدار بعد، الله حافظ و نگهدارتان.